سلام به همگی. امروز می‌خوایم درباره یکی از بهترین مستندهای تاریخ سینما صحبت کنیم. مستند دکمه مروارید اثر پاتریسیا گوسمان، فیلمساز شیلیایی. این مستند در سال 2015 برنده بهترین فیلمنامه از جشنواره فیلم برلین شد. دکمه مروارید یک فیلم مستنده که به موضوعات عمیق و جهانی مانند تاریخ و طبیعت و انسان و حافظه می‌پردازد. فیلمساز مانند بسیاری دیگر از آثارش به سراغ تاریخ شیلی میره، اما این بار با نگاهی فراتر از مرزهای جغرافیایی. او از داستانهای محلی و تاریخی شیلی استفاده میکنه تا درباره مسائل بزرگتری مثل زندگی، مرگ و رابطه انسان با طبیعت صحبت کنه. فیلم با تصاویر زیبا و تأمل برانگیز از آب و اقیانوس شروع میشه. فیلمساز از آب به عنوان نمادی از زندگی و حافظه یاد میکنه. اون معتقده که آب حامل خاطرات و تاریخه و این ایده رو در طول فیلم به شکل هنرمندانه‌ای به تصویر میکشه. اما داستان اصلی فیلم حول دو موضوع میچرخه. یکی داستان بومیان سرخپوست یاگان که در جنوب شیلی زندگی میکردند و دیگری داستان قربانیان دیکتاتوری پینوشه در شیلی. بیایم ابتدا کمی درباره این بومیان صحبت کنیم. بومیان یاگان یکی از قدیمی ترین جوامع انسانی در آمریکای جنوبی بودند که برای هزاران سال در یکی از سخت‌ترین و نامهربان‌ترین محیط‌های جهان زندگی می‌کردند. اونها در جزایر جنوبی شیلی ساکن بودند. این منطقه به دلیل آب و هوای سرد، بادهای شدید و طبیعت خشن چالش‌های زیادی برای زندگی انسان داشت. اما یاگان‌ها به خوبی با این محیط سازگار شده بودند. اونها انگار به رازهای آشتی با این طبیعت خشن دست پیدا کرده بودند. اما متاسفانه با ورود اروپایی‌ها به این منطقه در قرن 19 زندگی و فرهنگ یاگان‌ها به شدت تحت تأثیر قرار گرفت. اروپایی‌ها نه تنها بیماری‌های جدید به این منطقه آوردند که بومیان در برابر اون مقاومتی نداشتند، بلکه زمین‌های اونها را هم تصاحب کردند و شیوه زندگی سنتی یاگان‌ها را نابود کردند. در طول چند دهه جمعیت یاگان‌ها به شدت کاهش پیدا کرد. بسیاری از اونها بر اثر بیماری‌هایی مثل سرخک و آبله مردند و برخی دیگه به دلیل از دست دادن زمین‌هاشون و تغییرات فرهنگی هویت خودشون را از دست دادند. امروزه تعداد بسیار کمی از نوادگان یاگان‌ها باقی مونده و زبان و فرهنگ اونها در خطر نابودی کامل قرار داره. یکی از صحنه‌های به یاد ماندنی فیلم صحنه‌ایه که فیلمساز به زبان یاگان میپردازه. اون نشون میده که چگونه این زبان که زمانی یکی از پیچیده‌ترین زبان‌های جهان بود، اکنون در خطر نابودی کامل قرار داره. این صحنه به بیننده یادآوری میکنه که چگونه استعمار و مدرنیته نه تنها زندگی انسان بلکه فرهنگ و دانش اون رو هم نابود میکنه. از طرف دیگه فیلم به سراغ یکی از تاریک‌ترین فصل‌های تاریخ شیلی میره. دوران دیکتاتوری پینوشه. در سال 1973 پینوشه با یک کودتای نظامی دولت منتخب آلنده رو سرنگون میکنه و 17 سال بر شیلی حکومت میکنه. تو این دوره هزاران نفر مخالفان حکومت پینوشه از جمله فعالان سیاسی، دانشجویان، هنرمندان و روشنفکران دستگیر، شکنجه و اعدام میشن. بسیاری از افراد این گروه هرگز پیدا نشدند چون جسدهاشون در مکانهای نامعلومی دفن یا به دریا انداخته شد. یکی از روش‌های رایج برای از بین بردن مخالفان انداختن اونها از هلیکوپتر یا قایق به داخل اقیانوس آرام بود. این عمل نه تنها باعث مرگ قربانیان میشد، بلکه اثری از جسد اونها باقی نمیگذاشت تا خانواده و جامعه نتونن برای اونها عزاداری کنن یا حتی از مرگشون مطمئن بشن. این روش به عنوان یک تاکتیک ترور وحشت استفاده میشد تا مردم از مخالفت با حکومت بترسن. فیلمساز در این فیلم این بخش تاریک شیلی رو با نگاهی شاعرانه و نمادین به تصویر میکشه. او از آب به عنوان نمادی از حافظه و خاطره استفاده میکنه. در فیلم اقیانوس نه تنها یک عنصر طبیعی بلکه یک گورستان بزرگه که خاطرات قربانیان رو در خودش نگه داشته. فیلمساز با استفاده از تصاویر زیبا و در عین حال غمگین از اقیانوس بیننده رو به فکر وامی داره که چگونه طبیعت میتونه شاهد و حامل چنین فجایع انسانی باشه.
یکی از صحنه‌های به یاد ماندنی فیلم صحنه‌ایه که در اون فیلمساز از دکمه مروارید به عنوان نمادی از خاطره و زیبایی استفاده میکنه. این دکمه متعلق به یکی از قربانیان دیکتاتوریه که جسدش در اقیانوس رها شده. گوسمان با نشان دادن این دکمه در اعماق آب به ما یادآوری میکنه که چگونه اشیاء کوچیک میتونن حامل خاطراتی بزرگ باشن. این صحنه هم زیبا و هم دردناکه، چون یادآور زندگی‌هایی که با ظلم و بی‌عدالتی پایان پیدا کردن. این بخش از فیلم نه تنها بیننده رو با تاریخ شیلی آشنا میکنه، بلکه او رو به فکر وامی‌داره درباره اینکه چگونه انسان‌ها میتونن چنین خشونتی رو علیه یکدیگر اعمال کنن. فیلمساز از ما میخواد که به قربانیان فکر کنیم، به خانواده اونها که هرگز نتونستن جسد عزیزانشون رو پیدا کنن و به جامعه‌ای که هنوز با زخم‌های گذشته دست و پنجه نرم میکنه. فیلمساز به ما یادآوری میکنه که آب به عنوان یک عنصر طبیعی نه تنها زندگی بلکه مرگ و خاطرات رو در خودش نگه میداره. از ما میخواد که این خاطرات رو فراموش نکنیم و از تاریخ درس بگیریم تا چنین فجایع انسانی تکرار نشن. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر فیلم رو دیدید نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید و اگر هنوز ندیدید پیشنهاد میکنم حتما اون رو تماشا کنید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.